سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. خب حالا من اول مادم نخو قلاب رو بهتون معرفی کنم، جزئیات اولی رو بهتون بدم و بعد بریم برای بافت کلاه. من برای این کلاهی که میخوام ببافم از نخ آلیز برجوم باتیک استفاده کردم که میبینید ضخامتش به این شکله، این قد تقریبا، و قلاب شماره 4.5 میلیمتر، یعنی ضخامت 4.5 میلیمتر، شماره قلاب 7.5. حالا شما برای بافت این کلاه نیاز داریم به اندازه دور سر و قد کلاه. قد کلاه رو از جایی که میخوایم کلاه روی پیشونی قرار بگیره اندازه میگیریم تا بالای سر یا فرق سر که قد کلاه شما رو تشکیل میده، و دور سر هم اندازه میگیرین. اندازه دور سر شما باید زنجیره بزنین، از پایین بافت کلاه رو شروع کنین که باید دقت کنید که تعداد زنجیره هاتون باید مضربی از 8 باشه. همین دیگه، توضیح خاصی نداره، بریم که ببافیمش. خب همطور که گفتم به اندازه دور سرش زنجیره زدم. خب دقت کنید که باید تعداد زنجیره هاتون مضربی از 8 باشه و من الان اینجا 64 تا زنجیره زدم به ضخامت این نخ و این قلابی که بهتون گفتم و همطور شلی و سفتی دستم. حالا میایم اینو زنجیرها رو به این شکل میگیریم قشنگ به همین ترتیب که این گندمیاش به طرف رو باشه. میرسیم به آخرین زنجیره و میاریم کنار این به این شکل. حالا توی اولین زنجیره بست میزنیم. به این شکل. حالا 2 تا زنجیره میزنم، 1 و 2. بعد توی همین فضا، همین جایی که بست زدم، میام یک پایه بلند میبافم به این شکل و بعد به همین ترتیب توی زنجیره بعد یک پایه بلند میبافم و توی هر زنجیره یک پایه بلند میبافم یا پایه دوبل و پایه رد من باید 64 تا پایه دوبل داشته باشم به این شکل. خب من به هم شکلی گفتم تا آخر بافتم و ببینید به این شکل در میاد. حالا میرم روی اولین پایه بلندی که بافتم که اینجا میشه یه دونه بست میزنم به این شکل. حالا 2 تا زنجیره میزنم. این اولین پایه بلندی بود که من بافتم. خب حالا روی این یک پایه بلند برجسته از پشت میزنیم به این صورت که نخ رو میندازیم گردن قلاب رو از پشت کار میاریم از کنار این پایه و دوباره از کنار این پایه میبریم طرف پشت و این پایه زیر قلاب قرار میگیره. نخ رو میگیریم و حلقای روی قلاب رو دو تا دو مرحله یکی میکنه و پایه بلند میبافیم به این شکل. بعد دوباره پایه بعدش رو همینطور این پایه رو میدیم زیر قلاب و یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم به این شکل. حالا 6 تا پایه بلند برجسته از جلو روشون میزنیم به این صورت که پایه بلند روی قلاب قرار میگیره و نخ رو میگیریم پایه بلند میبافیم به این شکل. 1 2 3 4 5 و 6 به این صورت. حالا دوباره 2 تا پایه رو پایه بلند برجسته از پشت می بافیم. 1 و 2 به این شکل.
و دوباره 6 تا پای بلند برجسته از جلو میبافیم مثل اینجا و این کار رو تا پایان رج تکرار میکنیم. یعنی 2 تا پای بلند برجسته از پشت، بعد 6 تا پای بلند برجسته از جلو، دوباره 2 تا پای بلند برجسته از پشت و همین کار رو تا پایان رج تکرار میکنیم. خب ببینید من رج 2 رو به این شکلی که گفتم بافتم و اگه درست بافته باشید باید در آخر ببینید اول رج ما 2 تا پای بلند برجسته از پشت بافتیم و کنارش باید 6 تا پای بلند برجسته از جلو باشه، دو طرفش، یعنی همین طرفش همین طرفش. الان دقت کنید اگه درست بافته باشین شما باید پایان رج 6 تا پای بلند برجسته از جلو ببافید و بعد دوباره میریم بالای اولین پای بلندی که زدیم بافتیم توی رج بست میزنیم، بعد 2 تا زنجیره میزنیم و همین بافت رو تکرار میکنیم. یعنی 2 تا پای بلند برجسته از پشت میبافیم، 1 و 2، بعد 6 تا پای بلند برجسته از جلو میبافیم، 1 2 3 4 5 و 6 به این شکل. همین بافت رو تکرار میکنیم تا پایان رج. ما باید تا رج 6 این بافت رو تکرار کنیم و انجام بدیم. الان این بافتی که من الان انجام دادم رج 3 بود. رج 3 رو تا آخر میبافم و 3 رج دیگه باید ببافم تا رج 6 میبافم. شما هم ببافیم و بعد ادامه رو با هم میبافیم و نشونتون میدم که باید چیکار کنیم. خب من به همین شکلی که گفتم میبینید اینجا الان 6 رج رو بافتم. ببینید 1 2 3 4 5 و 6. حالا از اینجا به بعد میخوایم پیچمون رو شروع به بافت کنیم. اول 2 تا زنجیره میزنیم و این 2 تا پای بلند برجسته از پشت رو همینطور مثل رج های قبل میبافیم. به این شکل. حالا میایم اینجا ما 6 تا پای بلند برجسته از جلو داشتیم. میایم میشماریم 1 2 و 3 تا رو رها میکنیم از زنجیره 4. میخوایم این ستاره دومی رو اول ببافیم. این 6 تا رو به 2 قسمت تقسیم کنیم، 3 تا اول 3 تا دوم. حالا ما این ستای دوم رو اول میخوایم ببافیم. میایم 3 بار نخ رو دور قلاب میپیچیم به این شکل. بعد روی این پایه چوبل برجسته از جلو بافیم به این شکل. این نخ رو میگیریم. حالا طی 4 مرحله این حلقای روی قلاب رو 2 تا یکی میکنید. ببخشید من زبونم قاطی کرده. 1 2 3 و 4 به این شکل. بعد پایه بعدیش رو هم به همین شکل 3 بار نخ رو میندازیم گردن قلاب رو میبریم زیر این پایه، نخ میگیریم. حالا 1 2 3 و 4 حلقای روی قلاب رو طی 4 مرحله 2 تا یکی میکنیم و بعد سومی 1 پایه چوبل برجسته از رو میبافیم. این 3 تا رو که بافتیم حالا میریم از اولی شروع میکنیم به باف و این 3 تای اول رو میبافیم. نخ رو 3 بار میندازیم گردن قلاب رو میبریم زیر اولین پایه و 2 تا حلقای روی قلاب رو طی 4 مرحله یکی میکنیم. این اولی. بریم برای بافت دومی 2 3 و 3 بار نخ رو میندازیم گردن قلاب و پایه چوبل برجسته از جلو میبافیم. 1 2 و 3 میبریم زیر پایه و نخ میگیریم. 2 تا حلقای روی قلاب رو طی 4 مرحله میبافیم به این شکل. میبینید الان بافت ما به این شکل پیچ خورد.
به این شکل میشه. و بعد میریم توی این پایه های برجسته از پشت، 2 تا پایه دوبل برجسته از پشت طبق روال همیشه، یعنی رج های قبلی میبافیم به این شکل. 1 و 2. دوباره توی این قسمت پای بلندای برجسته از جلو هم بافتی که اینجا انجام دادیم رو تکرار میکنیم. من اینو اینجا میبافم ولی دیگه توضیح نمیدم. 1 2 و 3. 1 2 3 4. به این شکل. ببینید این قسمت هم پیچش درست شد. حالا میریم توی پایه بعدی و 2 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافیم به این شکل و همین بافتو تا پایان رج به همین صورت تکرار میکنیم. خب من به هم شکلی که گفتم تا آخر بافتم. حالا اینجا توی اولین پایه رج بست میزنم، 2 تا زنجیره میزنم، این 2 تا پایه بلند برجسته از پشت رو هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از پشت روشون میزنم به این شکل. حالا اینجا ما باید 6 تا پایه بلند برجسته از رو ببافیم. به چه صورت؟ به این صورت که میبینید این که پیچ ما هست، این 3 تا قسمت دومیه که ما بافت روش انجام دادیم و روی پیچ ما هست و این 3 تا زیری اولین پایه هایی که توش بافت رو انجام دادیم. پس به این شکل ما این 3 تا رو میاریم قشنگ رو و شروع به بافت میکنیم. روی هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از رو میبافیم. این اولیش 1 2 و 3. حالا این 3 تا رو میبافیم. 1 2 و 3 به این شکل. ببینید اینجا دوباره داره صاف میشه و این پیچ ما کامل خودشو نشون میده توی این بافت. و بعد دوباره این 2 تا پایه بلند برجسته از پشت رو هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از پشت روشون میزنیم به این شکل. و دوباره این قسمت هم همین بافت که اینجا انجام دادیم رو اینجا تکرار میکنیم و همین بافت رو تا آخر رج تکرار میکنیم. و دقت کنید که این پهنای پیچتون، یعنی کوچیکی یا پهن یا باریکی پیچتون بستگی به پایه هایی که دارین. شما میتونید 4 تا پایه داشته باشین و پهنای پیچتون اندازه این 4 تا پایه باشه و هم میتونید 8 تا پیچ داشته باشید تا پیچتون بزرگتر باشه. و چون من 6 تا پایه توی پیچم میخواستم داشته باشم و 2 تا پایه باید 2 طرفش باشه، به خاطر همین شد 8 تا پایه و مضرب 8 باید تعداد زنجیرهای من می بود. شما اگه بخوایم پیچتون 4 تا با 4 تا پایه بافته بشه، 2 تا پایه هم که 2 طرف پیچتون میخوره میشه 6 تا پایه و شما باید مضربی از 6 تعداد زنجیرهای دور تا دور سرتون باشه. این که از پهنای پیچ و قد پیچ هم بستگی به رجهای شما داره. من اینجا 6 تا رج رو ثابت بافتم و از رج 7م پیچم رو شروع کردم.
هرچی رج کمتر باشه این پیچ کوتاه‌تر میشه. الان من اگه 4 رج ثابت میبافم و از رج 5 پیچم رو شروع میکردم، پیچ من از اینجا شروع میشد و قد پیچم کوچکتر میشد. حالا از اینجا به بعد من این اول بافت رو یکم بزرگتر گرفتم. از اینجا به بعد میخوام پیچم کوچکتر باشه، پس من 4 رج رو ثابت میبافم و بعد پیچم رو شروع میکنم. یعنی این رج الان میشه رج اول از 4 رج ثابت من و من اینو که تا آخر بافتم، بعد مثل اینجا شروع میکنم به بافت 6 تا پای بلند برجسته از رو و 2 تا پای بلند برجسته از پشت و 3 رج این بافت رو تکرار میکنم که با این میشه 4 رج و از رج 5 دوباره این پیچم رو، این بافت رو که شروع پیچ من بود رو میزنم و حالا من میبافم و بهتون نشون میدم. همطوری که گفتم من تا اونجایی که میخواستم قد این پیچم بشه، این بافتو که 2 تا پای بلند به صورت برجسته از پشت و 6 تا پای بلند به صورت برجسته از جلو بافتم و الان دوباره میخوام این پیچم رو ببافم و میام مثل همجا که بافتیم کارو انجام میدم. 1 2 و 3 بار نخ رو میندازم گردن قلاب، از پایه 4 3 تا پایه دوم رو میبافم و طی 4 مرحله نخهای روی قلاب رو دو تا یکی میکنم. 1 2 و 3. حالا 1 2 3 و 4. 1 2 و 3. 1 2 3 و 4. بعد دوباره 3 بار نخ رو میندازیم گردن قلاب و میایم این قسمت از اولین پایه این 3 تا پایه اول رو میبافیم. 2 3 طی 4 مرحله نخهای روی قلاب رو میبافیم. 2 3 4. 1 2 3. 3 بار نخ رو میندازیم گردن قلاب. حالا طی 4 مرحله اینا دو تا یکی میکنیم. 2 3 و 4. خب این 3 تا پایه رو که به این صورت بافتیم، حالا میریم روی این 2 تا پایه بلند برجسته از پشت، 2 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافیم به این شکل و همین کار رو تا پایان رج تکرار میکنیم و از حالا به بعد این کار رو تا جایی که میخوایم قد کلاهمون بشه ادامه میدیم و بالا میایم. یعنی قد کلاه، یعنی از اون جایی که میخوایم کلاه قرار بگیره روی پیشونی تا بالای سر، اون وسط فرق سر و همین بافت رو تکرار میکنم تا کلاه هم بیاد بالا و چند درجه آخر رو ما میخوایم کاهش بدیم تا سر کلاه رو جمع کنیم و بسته بشه که من میبافم، بعدش رو بهتون نشون میدم. خب ببینید من الان اندازه بلندی کلاه هم این بافت رو تکرار کردم و این پیچ ببینید درست شده و حالا از اینجا به بعد میخوایم یکم چند درجه رو کاهش بدیم تا کلاهمون جمع بشه و ببینید من تا اینجایی که این بافت رو دادم تا جایی که میخواد دوباره پیچ من شروع بشه و اولین کاهش رو توی رجی انجام میدیم که ببینید شروع این پیچه. حالا من باید این بافت پیچ رو که اینجا زدم اینجا بزنم و کاهشم بدم. پس ما می اومدیم از این 3 تا پایه قسمت دوم شروع به بافت می کردیم و از این 4مین پایه 3 تا پایه رو می بافتیم، ولی حالا چون که میخوایم کاهش بدیم ما این 2 تا پایه رو توش بافت انجام نمیدیم و این 2 تا رو کاهش میدیم. پس من باید این 2 تا رو ببافم و پایه های پیچ از 6 تا پایه به 4 تا پایه کاهش پیدا میکنه. 1 2 و 3 بار نخ رو میندازم گردن قلاب، میبندم زیر پایه و طی 4 مرحله حلقای روی قلاب رو یکی میکنم. این 1 و اینم دومیش. حالا قسمت اول.
به این شکل و این دومیش هم میبافیم. ببینید الان این دوتا بافت توش انجام نمیشه و ما میریم این دوتا پای بلند برجسته از پشت، هر کدوم دوتا پای بلند برجسته از پشت روشون میبافیم. ببینید به این شکل و این پیچ هم کوچکتر میشه. دوباره میایم این قسمت و این دوتا رو میبافیم. و قسمت اول دوباره دوتا پایه میبافیم. ببینید این دوتا توش بافت انجام نمیشه و دیگه همین بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم. خب الان من به همین شکلی که گفتم تا پایان رج بافتم. برای وصل شدن به رج بعد بس میزنیم توی اولین پایه رج، دوتا زنجیره میزنیم و این دوتا پایه بلند برجسته از پشت رو هر کدوم یک پایه بلند برجسته از پشت روشون میزنیم به این شکل. حالا اینجا این رج رو بدون کم کردن پایه ها ثابت میبافیم. روی این دوتا که هر کدوم دوتا پایه بلند برجسته از پشت میبافیم و این قسمت هم مثل اینجا میایم به این شکل این دوتا پایه ها رو روی هم قرار میدیم که پیچ ما درست میشه. اینا رو میدیم این طرف، این دوتا هم میدیم این طرف و روی هر کدوم یک پایه بلند برجسته از جلو میبافیم به این شکل. و دوباره روی این دوتا هر کدوم یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم به این شکل. ببینید حالا همین بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم. من این رجم تا آخر بافتم. ببینید به این شکل در میاد. حالا توی این رج دوباره میخوایم کاهش داشته باشیم ولی کاهش توی این قسمت انجام میشه و این قسمت ثابت بافته میشه به این شکل. مثل همیشه دوتا زنجیره میزنیم و بعد یک پایه بلند برجسته از پشت به صورت نیمه روی اولی میبافیم، یعنی مرحله دومش رو روی قلاب نگه داریم. دوباره یک پایه بلند برجسته از پشت به صورت نیمه روی دومی میبافیم به این شکل. حالا این سه تا حلقه روی قلاب رو با هم میگیریم و اینجا الان ما تا حالا دو تا پایه بلند برجسته از پشت داشتیم. این قسمت یک پایه بلند برجسته از پشت داریم و این 4 تا هم هر کدوم یک پایه بلند برجسته از جلو روشون میبافیم به این شکل. حالا دوباره میرسیم این قسمت که باید کاهش بدیم. دوتا رو به یکی میایم روی یکی دوتا پایه بلند برجسته، یک پایه بلند برجسته از پشت به صورت نیمه میبافیم، یعنی این مرحله دومش رو روی قلاب نگه داریم. حالا بعدی هم به همین شکل یک پایه بلند برجسته از پشت به صورت نیمه میبافیم. حالا این سه تا رو با هم دیگه یکی میکنیم به این شکل و همین کار رو تا پایان رج تکرار میکنیم. خب من این قسمت رو هر کدوم کاهش دادم و یک پایه دارم الان و اینجا توی این رج ما دوباره ثابت میبافیم پایه ها رو و کاهش نمیدیم به این شکل که یه دونه پایه بلند برجسته از پشت بین پیچ ها و روی هر کدوم این قسمت پیچ هم 4 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافیم به این شکل. دوباره اینجا یک پایه بلند برجسته از پشت و این قسمت 4 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافیم
به این شکل و همین بافت رو تا پایین رج تکرار میکنیم. حالا این رج رو من تا آخر بافتم. این قسمت این رج رو دوباره میخوایم کاهش بدیم و هم این رج توی این قسمت پیچه و مثل این قسمت ما 2 تا پایه رو از وسط نمی بافیم. به این شکل الان ما 4 تا پایه اینجا داریم، یه دونه پایه اول روی این می بافیم، بعد دومش هم یه دونه پایه روی می بافیم و این دوتا روشون بافت انجام نمیشه و 4 تا پایه روی پیچ به 2 تا پایه روی پیچ انجام تبدیل میشه. و ما توی این پیچ های قبلی پایه چوب می بافتیم، ولی چون اینجا اینا به هم نزدیک ترن پای سوب می بافیم. به این شکل که 2 بار نخ رو میندازیم گردن قلاب رو میبریم زیر پای نخ میگیریم و حلقای روی قلاب رو طی 3 مرحله 2 تا یکی میکنیم. 1 2 بعد این پایه و طی 3 مرحله 1 2 و 3. به این شکل این قسمت پیچ ما بافتش انجام میشه و کاهش هم داده میشه. این دوتا روشون بافت انجام نمیشه و این قسمت یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم. دوباره میرسیم به پایه های پیچ، نخ رو دوباره میندازیم گردن قلاب و قلاب رو میبریم داخل پایه، نخ میگیریم طی 3 مرحله حلقای روی قلاب رو میبافیم. این یک و اینم دومین پایه. به این شکل و این قسمت هم یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم به این صورت و دیگه همین بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم. این رج من تمام کردم. ببینید که پیچ من 2 تا پایه الان اینجا داره و حالا برای بافت این رج ما کاهش انجام نمیدیم ولی دیگه روی این پای بلندهای برجسته از پشت هیچ بافتی انجام نمیدیم. من اینجا 2 تا زنجیره میزنم اول رج، اینو رها میکنم و روی پای بلند برجسته از جلو یک پای بلند برجسته از جلو میبافم و این دومیش هم به همین شکل. بعد دوباره این پای بلند برجسته از پشت رو رها میکنیم، هیچ بافتی توش انجام نمیدیم، میایم روی این قسمت هر کدوم یک پای بلند برجسته از جلو میبافیم و به همین ترتیب این بافت رو تا پایین رج تکرار میکنیم. این قسمت پایه های پیچ 2 تا پای بلند برجسته از جلو میبافیم به این شکل. من این رج رو هم تا آخر بافتم. ببینید که این قسمت روی این 2 تا هر کدوم 2 تا پای بلند برجسته از جلو بافتم. حالا میایم توی اولین پای بلند برجسته از جلویی که اول رج زدیم بست میزنیم برای وصل شدن به رج بعد به این شکل. بعد 2 تا زنجیره میزنم. حالا این قسمت ما میخوایم این 2 تا پای بلند رو هم تبدیل به یک پایه کنیم. پس روی هر کدوم یک پای بلند برجسته از جلو به صورت نیمه میبافیم. مرحله دومش رو روی قلاب نگه داریم. روی بعدی هم به همین شکل. حالا این 3 تا حلقه روی قلاب رو با هم یکی میکنیم به این شکل. دوباره این 2 تا رو با هم یکی میکنیم و تبدیلشون میکنیم به یک پایه و هم به همین ترتیب این بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم به این شکل. آخرین کاهش رو که دادیم میایم روی اولین کاهش رج بست میزنیم، یه دونه زنجیره میزنیم و نخ رو قیچی میکنیم به این شکل. ببینید این قسمت یه سوراخ هست، نخ رو سوزن میکنیم و از بین پایه ها رد میکنیم به این شکل و این نخ رو محکم میکشیم.
بعد این نخو میبریم پشت کار و این پشت هم گره میزنیم تا کامل سفت بشه. اضافه نخ رو هم به شکل پشت بافت پنهان میکنیم. ببینید کامل بالاش بسته شده. بفرمایید. حالا در نهایت به این شکل در میاد. همونطوری که میبینید این کلاه برای بزرگسال هست و شما برای که کوچکتر یا بزرگترش کنید فقط کافیه این تعداد زنجیرهای پایین رو کمتر یا بیشتر کنید و این بالاش هم میتونید هم با کانوا هم از پومپوم